ولی به خاطر یه تهمت الکی اینطوری حاله رو کتک میزنه. این کجاش انصافه؟ اگه میخواید به خاطر یه تهمت تصمیم بگیرید، پس رومی و سمینم شامل این قضیه میشن. حمزه ببینم تو به من شک داری؟ شک ندارم سمین. تو خجالت نمیکشی حمزه؟ چطور میتونی در مورد خواهرت اینطوری فکر کنی؟ هر سه دختر این خونه ناموس منم، اما تا وقتی تعطوی این قضیه رو در نیارم راحت نمیشینم. گوشی سمین کجاست؟ گوشی سمین کجاست؟ تماسای ضبط شده شو باید در بیارم. تا وقتی مجرم واقعی پیدا نشده هیچ کی مجازات نمیشه. پس نگران نباشین. هر کی هر چی بگه، اما به دختر من تهمت زده شد نه؟